دو صنف در جامعه اگر فاسد بشن و به انحراف کشیده بشن، جامعه و امت فاسد خواهد شد. العلماء و الامراء. اگر دعایی داریم که فکر میکنیم دعایمون مستجاب خواهد شد، برای این دو صنف دعا بکنیم، چون صلاح و تقواشون تنها خاص خودشون نیست، اونها در مسند مسئولیت و قدرت هستند. شکوفایی نسل جدید منوط به شکوفایی نسل قدیم هست. عنوان بحث خیلی عنوان جالبی است و نیاز جامعه ماست و نیاز هر جامعه اسلامی است. جامعه ما هم عضوی کوچک از این جامعه بزرگ و این امت بزرگ است. آخر این امت اصلاح نمی شود مگر با اون چیزی که اول این امت با اون اصلاح شد و دنیا رو فتح کرد و اون تحول ایمانی شگرف و بزرگ در جهان ایجاد کرد. نور خورشید برای دیدن کافی نیست، باید چشمان ما هم باز باشند و بینا باشند. در اوج درخشندگی خورشید اگر ما نخواهیم روشنایی و نور را ببینیم و خواهان روشنایی و نور نباشیم، درخشندگی خورشید دردی رو دوا نمی‌کنه. چشممان هم باید باز باشد. اگر ما خواهان تربیت با قرآن نباشیم، وجود این کتاب عظیم و تحول آفرین مشکلی از مشکلات ما را حل نمی کند. ما باید بخواهیم که با این کتاب ادب بشویم، آموزش ببینیم، تربیت بشویم و نسل آینده خود و جگرگوشان خود را بر مبنای تربیت این کتاب آموزش بدیم و تربیت کنیم. کلمه رب برای همه ما و شما آشناست. رب، خداوند اولین سوره این کتاب عظیم و مقدس و بزرگ را با این جمله شروع کرده: بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمین. ما کلمه الحمد داریم و کلمه الشکر داریم. در ظاهر قضیه هر دوتا مثل همه،
درست است که کلمه حمد و کلمه شکر به معنی ستایش و سپاس هست، اما یکی در مقابل نعمت هست و دومی در مقابل عظمت و بزرگی است و جلال و کبریاست. خداوند نگفته الشکر لله رب العالمین، بلکه گفته الحمد لله رب العالمین. اگر میگفت الشکر لله رب العالمین در مقابل نعمت ها بود، اما وقتی گفته الحمد لله رب العالمین، اون سزاوار این حمد و ثناست، چون صاحب عظمت و بزرگی و کبریا و جلال است. اون زیبنده حمد و ثناست، اون شایسته حمد و ثناست. تقصیر دلم نیست، تماشای تو زیباست. اگر دل منم نخواد تو رو تماشا بکنه، اون قدر زیبایی که دل من نمیتونه از تو رو برگرداند. تقصیر دلم نیست، تماشای تو زیباست. الحمد لله رب العالمین.